سلام علیکم. بله بله. نه سلام علیکم. علیکم. بله بله. نه علیکم. علیکم. بله بله. نه سلام علیکم و این سلام علیکم و این صحبت. سلام علیکم. نه سلام علیکم و این صحبت. آها اوکی. سلام علیکم و این صحبت ها واقعا اصلا شنیدنش از زبون یه نفر دیگه یه جوری واقعا اصلا شنیدنش از زبون یه نفر دیگه یه جوری به مناسبت منتشر شدن من نفرت انگیز 4 تصمیم گرفتیم فکتای جالب و جذاب این انیمیشن رو براتون بازگو کنیم بدون هیچ وقفه ویدیو رو شروع میکنیم. ادیتور آتیش تور ادیتور آتیش کن. فکت شماره یک. فکت شماره یک. اجازه کنم از من لاتی تر شد. فکت شماره یک. فکت شماره یک. اولین اطلاعات انیمیشن جدید من نفرت انگیز مربوط به مجله بلومبرگ که در سال 2017 منتشر شد و این زمان زیادیه، میشه چیزی حدود 7 سال. فکت شماره 2. دشمن جدید گروه شخصی به نام ماکسیم لامان که به فرانسوی میشه سال. فکت شماره 2. دشمن جدید گروه شخصی به نام ماکسیم لامان دشمن جدید گروه شخصی به نام ماکسیم لامان که به فرانسوی میشه فقط بد. گوینده این کاراکترم ویل فرل هستش که یه بازیگر بسیار مطرح در ژانر کمدیه. آخرین نقش آفرینیش در سریال پسران بود. لامال در واقع خیلی وقته که گروه رو میشناسه. ایشون همکلاسی قدیمی گروه در مدرسه شروران بوده. یه سوال چی پاس میکنن توی مدرسه؟ مثلا وسایل مثلا
وصایای اسامه بن لادن. یزید شناسینه. اشید شناسینه. اشید. فکت شماره 3. لامان و زیدیش ولنتینا در واقع دومین زوج شروری هن که با هم کار میکنن. اولیشون میکنن. اولیشون اسکارلت و هرب بودن. یه مدت برام سوال بود که چرا کاراکترهای این انیمیشن پیر نمیشن. جوابتون رو تو فکت شماره 4 میگیریم. فکت شماره 4. کارگردان قسمت 4 به این سوال پاسخ داد و گفت علت اینکه کاراکترها پیر نمیشن اینه که ما میخواستیم روندی مثل سریال سیمپسونا رو داشته باشیم. این تصمیم باعث میشه که هر چقدر بین فیلم‌ها وقفه‌ای بیفته همون حس شیرین و آشنای قدیمی رو احساس کنید. فکت شماره 5. در این قسمت ما نوع جدیدی از مینیونا رو داریم که اسمشون مگا مینیونه. هر کدوم قدرت‌های ابرقهرمانی خاص خودشونو دارن و رفرنسی از قهرمانای دیسی و مارول هستن. مثلا یکیشون قدرت بدنی بالایی داره که یادآور سوپرمنه، یا قهرمانی داریم که از چشماش لیزر در میاد که اینم رفرنسی از سایکلایسه. اینم رفرنسی از سایکلایسه. فکت شماره چه؟ فکت شماره چه؟ سایکلابسه؟ نویسنده نوشته لابسه. سایکلابسه. بریم 6. اینا دیگه هیچ کدوم ما نمیتونیم بفهمیم. فکت شماره 6. سایکلایسه. فکت شماره 6. توی یکی از سکانس‌ها قطاری است که باید متوقف بشه. یکی از مگا مینیون ها سعی میکنه که این قطار رو متوقف کنه. شات‌ها و حرکت‌های کاراکتر به شدت یادآور فیلم مرد عنکبوتی سم رایمی هستش. فکت شماره 7. صحنه‌ای وجود داره که یکی از مشتریای لوسی سعی در تعقیب اون داره. این سکانس ما رو به یاد فیلم ترمینیتور میندازه. حتی موزیک پس زمینه هم مشابه ترمینیتوره. دان دان دان. نویسنده
نویسنده نوشته که گوینده جان جدید موزیک رو گوش بده گوش نده. نویسنده نوشته که گوینده جان جدید موزیک رو گوش بده و اینجا 2 تا گوینده داریم و هیچ کدوممون موزیک رو گوش ندادیم. فشار بخور. نویسنده نوشته که گوینده جان جدید موزیک رو گوش بده و اینجا 2 تا گوینده داریم و هیچ کدوممون موزیک رو گوش ندادیم. فشار بخور. فشار بخور. گوش ندادیم. فشار بخور. فشار بخور. نویسنده. فشار بخور. نویسنده علی. نویسنده فشار بخور. نویسنده فشار بخور. کلشو دارم فارسی میکنم. بگو خانم گوینده. فکت شماره 8. خانم گوینده. فکت شماره 8. صحنه وجود داره. نویسنده علی. نویسنده فشار بخور. نویسنده فشار بخور. کلشو دارم فارسی میکنم. کلشو دارم فارسی میکنم. بگو خانم گوینده. فکت شماره 8. صحنه وجود داره که تمامی شخصیت‌های منفی این مجموعه حضور خیلی کوتاهی دارن. متشکرم. الواچو، اسکارلت، الواچو، اسکارلت، هرب و ویکتور. وایسا ببینم مگه ویکتور نباید تو ماه باشه؟ راست میگی. یه انیمیشن کوتاه ساختن که ویکتور از ما فرار میکنه و به زمین برمیگرده. من اینو ندیدم. یه لحظه فکر کنم منم گاف دادم. فکر کردی که گاف دادن. گاف دادم. اشکال یه انیمیشن کوتاه نباید تو ماه باشه. راست میگی. یه انیمیشن راست میگی. ماه باشه. راست میگی. یه انیمیشن کوتاه ساختن که ویکتور از ما فرار میکنه و به زمین برمیگرده. من اینو ندیدم. یه لحظه فکر کنم منم گاف دادم. فکر کردی که گاف دادن. اشکال نداره. فرض بر این میگیریم که تو فکر کردی گاف دادی. بریم ادامه. فکت شماره 9. یه ویکتور نباید تو ماه باشه. راست میگی. فکت شماره ماه باشه. فکت شماره 9. فکت شماره 9. مینیون ها در واقع توسط دکتر نفاریو و گروه خلق نشدن. اینو کی میگه؟
کی میگه؟ چرا دیگه خلق شدن؟ نه نشدن. نه نشدن. پروردگار آفریدشون؟ نه تو مینیونا نشون داد. پروردگار آفریدشون؟ نه تو مینیونا نشون داد. خب بریم حالا فکر فکر کنم ادامه خب بده. در خب مینیونا نشون داد. بریم کنم حالا خب فکر با ادامه دقت بده. در قسمت اول ادامه بده. در قسمت اول سکانسی وجود داره که نقشه آناتومیشون رو نشون میده. این معناست که مینیون ها نمونه های آزمایشی بودن. ولی خب در نهایت این ایده در انیمیشن دستخوش تغییر و در نهایت این چنین شد. تو گرفت. اونها این چنین شد. اونها قبل از انسان‌ها وجود داشتن. یعنی وقتی که هم من هم گوینده جدید تازه داریم متن رو میبینیم اینطوریه. وسطاش نمیدونیم چی داریم. چیز عجیبی. آره نمیدونم داره چه اتفاقی میفته. خب فکت شماره 11. وسطاش نمیدونیم چی داریم. چیز عجیبی. آره نمیدونم داره چه اتفاقی میفته. فکت شماره فکت شماره 11. فکت شماره 11. با اینکه ظاهر گولی و کودک پسندی دارن، در واقعیت گذشته خیلی تاریک و دارکی داشتن. تاریک، فقط تاریک. داشتن. تاریک فقط تاریک، دارک نه. بله حق شماست. در طول جنگ جهانی دوم آلمان این لباسا رو تن کودکان یهودی می‌کرده و از اونا برای آزمایش‌های خودش استفاده می‌کرده. این عکس رو ببینید. متوجه شباهت‌ها شدیم؟ خب دوستان، این مطلب کذب محضه. این عکس رو ببینید. متوجه شباهت‌ها شدیم؟
شدی؟ خب دوستان این مطلب کذب محضه. چنل‌های فارسی که میایین راز درست میکنید، مطلب در میارین، برین صحت سنجیش کنید لطفاً. خیلی دیگه از سسیشو خیلی دیگه سسیشو. نه اوکیه ولی منی که تو این کارم کمتر فشار خوردم به اینطوری که تو گفتی. بریم بعدی. خیلی اصلا این عکس متعلق به جنگ جهانی دوم نیست.